عسکری مسیرشو تغییر میده. خود علی عسکری سانتور روی دروازه، یه ضربه سر از سکوبرت و سوشا مکانی که توپو میگیره، یه جوری وقت‌کشی میکنه انگار یه امتیاز باعث میشه که استیلازین بمونه در رقابت‌های لیگ برتر. فاصله این تیم بسیار زیاد هست با تیم‌های دیگه. چی شد خودش انداخت زمین، مشخص شد توپام به بیرون زد. ببینیم بازی جوانمردانه انجام میدن بازیکن پرسپولیس یا نه. بعد جالب اینجاست که علی دایی میگه که بازی جوانمردانه انجام ندن و سپر حیدری بیاد اوتو پرتاب کنه. جالب نیست این اتفاقات. به حال خبری از بازی جوانمردانه نیست. سپر حیدری میره تا پرتاب بلند رو انجام بده. حالا بازیکن استیلازین هم به سوشا انتقاد میکنه، میگن حداقل توپو دور میکنه از اون منطقه، جای خطرناکی هم توپو به بیرون زد. اگه این توپ گل بشه اتفاقات عجیب و غریبی در ورزشگاه رخ خواهد داد. نگاه معنیدار سوشا مکانی. پرتاب سپر حیدری انجام میده به دهانه دروازه، یه موقعیت و توپی که توی دروازه قرار میگیره. گل تیم پرسپولیس توسط اشپیتی مافی. حالا استیلیا رفتن سراغ داور. بازی جوانمردانه انجام نداد. این دفعه همه میخوام دیگه رو بزنن. نگاه کنید چه خبر هست. این فریدون زندی، اوه چه خبر اونجا، همه دارن هم دیگه رو میزنن. نیمکت نشینه دو تیم‌ها دارن میرن. اتفاقات بازی پاس همدان راهن داره تکرار میشه. بازی جوانمردانه رو انجام ندادن بازیکن پرسپولیس و کواکان. یکی باید سوشا مکانی رو بگیره. من فکر کنم علی دایی هم بهشون گفت اوتو نندازن براشون. پرتاب کرد سپر حیدری. اوتو چه بلایی سر سپر حیدری آوردن معلوم نیست. اوتو پرتاب کرد، یکی اومده زدتش اونجا. فریدون زندی دست میزنه واسه پرسپولیس که بازی جوانمردانه انجام ندادن. معمولا نمیبینیم این حرکاتی که بازی جوانمردانه انجام ندادن. به حال ببین حالا چه تصمیم اونجا اتخاذ شده. اونجا علی دایی میره از حقیقی رو بهش اشاره میکنه. سیاوش اکبر میره صحبت میکنه با علی دایی. به حال گل در شرایط جوانمردانه به ثمر نرسید. این یه حقیقتی که باید بهش اشاره کنیم. چی میگه اونجا علی دایی مشخص نیست. اونجا سوشا فکر کنم داره گریه میکنه. چه گریه‌ای هم میکنه، زار داره گریه میکنه. و اشاره میکنه که گل در شرایط جوانمردانه زده نشده. با هم نگاه میکنه این پرتاب انجام شد. خود سوشا هم در خروج اشتباه کرد و ضربه که اشپیتی مافی در دهنه دروازه قرار داد. من فکر کنم خیلی از هوادار پرسپولیس نچسبید اینجور بردن. کواکان دعوا ادامه داره. اونجا ماتیوس و سکوبرت چند دقیقه است که من دارم با هم دعوا میکنن. یه نفر دیگه هم رفته اونجا داره با علی دایی درگیر شده. عجب بازی عجیب غریبی. سوشا مکانی رفته اونجا با علی دایی درگیر شده. یک کارت زرد رحمان احمدی از روی نیمکت میگیره.
چه بازی شده این دقیقه، اینقدر گریه کرده صورتش خیسه. سوشا مکانی اصلا فکرش هم نمی‌کرد که توپو ندم بهش، وگرنه حداقل توپ مینداخت وسط زمین. سوشا مکانی یه کارت هم اون میگیره. چقدر سخت شد بازی برای خداداد افشاریان. اشاره میکنه خدا اون بالاست. محمود یادم همینجور مونده تو 70 سالی که از خدا عمر گرفته، واقعا همچه صحنه فکر کنم ندیده بود تو این 40-50 سالی که تو فوتبال بود، که قطعا ندیده بود همچین صحنه. و فرپلی چیزی که همه جا رعایت میشه. همه همینجور دارن اخطار میگیرن. آقای افشاریان بازی رو رها کرد، دونه دونه به بازیکن اخطار میده. نوبتی داره میره اون سمت. به علیرضا حقیقی هم میخواد کارت بده، به علیرضا حقیقی هم کارت میده. بازی هم دقیقه چند شد؟ تایم ما فکر اصلا تازه قرار بود زود خداحافظی کنیم، یه کاری کردن 8 دقیقه 9 دقیقه وقت اضافه. خنده علیرضا حقیقی. توپ هم نبود تو زمین. نکته اینه داور دنبال توپ میگشت. حالا توپو بهشون دادن. زمین خوردن سوشا میگم عجیب غریب بود. حالا اون تصویرش هم تماشاگر رو بدن، اونم میتونه ببینید. اون زمین خوردن سوشا عجیب غریب بود. یه دفعه کمرش گرفت، خودش پرت کرد رو زمین. ولی برشک این حرکت هم قابل توجیه نیست چندان. اصلا که همه ببینیم که بنشینن. گریه سوشا مکانی کماکان ادامه داره، همینجور داره گریه میکنه. مهدی وحدوی کیا، سیاوش اکبرپور، گوشه زمین فریدون زند. اوه چه لگدی زد این ماتیوس. چه خبر شده این بازی؟ چرا اینجوری شدن بازیکن‌های دو تیم همینجور؟ این قطعاً باید اخراج بشه. یعنی حالا بازیکن پرسپولیس رفتن اونجا بد جور زد و بعد ببینیم چیکار میکنه. بازی باید زودتر تموم کنه. آقا اینجا خیلی بد رفت. این حرکت هم واقعا ناجوانمردانه زدش به تیم. آقای ماتیوس اشبیتی هم بلند شده میخواد بقیه رو بزنه. هر چقدر بازی آروم، کند، ساکن و بی‌حاشیه بود، یه دفعه دقیقه 94 عجیب غریب شروع کردن بازیکن دو تیم. اسپایدر کم هم مونده که چیکار بکنه و چه تصویری رو بگیره. یه کارت قرمز. کار به حضور نیروی انتظامی در کنار زمین هم میکشه دیگه. همه چی از دست همه در رفته. یه کارت قرمز برای کی؟ برای رضا نورمحمدی. میخواد داور بزنه اصلا رضا نورمحمدی. عجب اتفاقاتی داره. این اتفاقات در سال 2011 در فوتبال ما داره رخ میده. این صحنه قبلیست، اینجا توپو گرفت و به تبع در این صحنه هیچ اتفاقی واسه کمرش رخ نداد و بعد علی دایی اشاره کرد که اوتو ندم بهشون. سوت پایان بازی رو هم زد دیگه. دید خیلی دردسر داره این بازی. بازی به پایان میرسه و پرسپولیس میره یک بازی بسیار جنجالی. 2-1 ما اصلا فرصت نداریم.
از طرف آقای پیمان یوسفی و مسعود شما خداحافظی میکنم. امیدوارم از تماشای این بازی استفاده لازم رو برده باشید. خدا نگهدار. گل ثانیه‌های پایانی اشپیتی مارفی با اینکه باعث برد پرسپولیس و خوشحالی طرفداران این تیم شد، اما جنجالی رو در ورزشگاه آزادی به پا کرد. بالاخره بازی 3 امتیازش مهمه که ما تونستیم بگیریم، حالا هر دقیقه بزنیم. آقای سوشا مکانی یه لحظه احساس ناراحتی کرد که من فکر کنم به ظاهر بود، چون مثل فنر بلند شد توپو زد بیرون. منم فکر کنم 40 میلیون هوادار پرسپولیس داشتن سکته میکردن و اونا انتظار داشتن ما دوباره توپو بدیم، ولی سوشا مکانی به یه ثانیه نکشید که بلند شد. منم دیدم مشکلی نیست، ما هم بازی خودمون کردیم و به کمترین حقمون برد با اختلاف یه گل رسید. واقعا چجوری با زور من تا حالا چنین چیزی رو تو فوتبال ایران ندیده بودم. دقیقه 93 تیم فرپلی کنه توپو بردارن بکنن تو گل ما. چندین بار آقای مکانی از لای پاک توپو رد میکنه، شیرجه میزنه، بچه‌های ما رو به مسخره میگیره. این همه تماشاچیو من فیلم بازی رو فقط میخوام نگاه بکنیم. بعد بازی جوانمردانه، فرپلی جوانمردانه، ایشون تو اون صحنه چه اتفاقی افتاد یکی به من بگه. مصدوم بود، ما شروع کردیم، نمیدونم چیزی اتفاق افتاد. چجوریشون سر پا بود. بعد اون صحنه دایو به اون بزرگی و بلندی رو زد. چه چیزی اتفاق میفته. به نظر من این درس عبرتی میشه واسه کسایی که تیمایی که میخوان ناجوانمردانه امتیاز بگیرن. تو بازی متاسفانه بعد از گل یکی از بازیکن‌ها اونا دستمو کامل لغت کرد، 2 تا پارگی داره. آقا خسته نباشید. آقای مکانی، خب بازی تموم شد به هر حال، اما اون صحنه‌های آخر بازی زیاد جالب نبود. توضیح میدین اصلا چی بود؟ من الان به همکارتونم گفتم، فقط درباره تمام اتفاقات یه جمله میتونم بگم، اونم اینه که از بچگی تا حالا هر کی ازم میپرسید که یه الگو تو زندگیت انتخاب کن، میگفتم علی دایی، ولی از امروز به بعد دیگه نمیگم. چرا؟ آیا وری فقط در حد چند جمله در مورد فنی صحبت کنید. فنی من صحبت نمی‌کنم. بابا خدا ارادت